أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بود در کتبه‌های غیر ذکر می‌شد. در این زمینه جزئیات بیشتری را بیان خواهم کرده. همانطور که گفته شد دشمن اعلام کرد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به شهادت رسیدند. وضعیت مسلمانان با اطلاع از این خبر شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چگونه بود؟ تفصیل در این باره چنین است که وقتی ابن قمه فکر کرد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را به شهادت رسانده است، اعلام کرد که محمد به شهادت رسیده است. همچنین گفته شده است که آن شیطان بود که این خبر را به صورت جعل یا جعیل بن سرغ اعلام کرد. جعل یکی از فدایان اولیه مسلمان و از اهالی صوفیه بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مناسبت جنگ خندق نامش را به عمر تغییر دادند. به هر حال مردم چون این را شنیدند به سوی جعال شتافتند تا او را بکشند. با این حال وی با بیان اینکه هیچ ارتباطی با این اطلاعیه نداشت گفت که هیچ اطلاعیه نداده است. عباد بن جبیر و ابو برد شهادت دادند که چون این ندا را شنیدند جعال در کنار آنها می جنگید. شهادت دادند که او به آنها پیوسته و در کنار آنها می جنگید. همچنین گفته شده است که این خبر را ادیب العقبه بوده که 3 بار اعلام کرده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به شهادت رسیدند. درباره اینکه چه کسی این خبر را اعلام کرد روایات متعددی وجود دارند. ممکن است که افراد مختلف آن را متفاوت تجربه کرده باشند و افراد متعددی چنین اعلام کرده باشند. ابن قمه، ابلیس و اسب العقبه ممکن است شخص شرور دیگری نیز این خبر را اعلام کرده باشد. با انتشار این خبر برخی از مسلمانان گفتند چون پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا رفتند همگی به قبیله خود باز گردید، زیرا آنان از شما محافظت خواهند کرد. برخی دیگر گفتند اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به شهادت رسیده باشند آیا در راه دین و رسالت پیامبر خود نمی جنگید تا زمانی که در بارگاه پروردگارتان به شهادت برسید؟ حضرت ثابت بن دحد رضی الله عنه به انصار گفتند ای گروه انصار، حتی اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به شهادت رسیده باشند خداوند زنده است و مرگ او را نمیگیرد. برای دین خود بجنگید و خداوند به شما پیروزی و کامرانی عطا خواهد کرد. با شنیدن این سخن گروهی از انصار برخاستند و در کنار حضرت ثابت بن گروهی از مشرکان که شامل خالد بن ولید، اکرمه بن ابو جهل
عمر بن علاس و زرار بن قطع بودن حمله کردند. خالد بن ولید با مشاهده حمله این گروه کوچک مسلمانان ضد حمله شدیدی به آنها کرد و ثابت بن دهده و یاران انصاری او را به شهادت رساند. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در رابطه با این وضعیت وخیم در کتاب سیرت خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم چنین نوشته‌اند، میگویند در آن زمان مسلمانان به 3 دسته تقسیم شدند. یک گروه از کسانی بودند که به شنیدن خبر شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از میدان جنگ گریختند، اما این گروه از همه کوچکتر بود و حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه نیز شامل اینها بودند. اما همانطور که در قرآن کریم آمده است که با توجه به شرایط خاص آن زمان و ایمان قلبی و اخلاص این افراد، خداوند متعال آنان را مورد آمرزش قرار داده است. از میان این افراد حتی برخی به مدینه رسیده بودند و اینطور خبر به اصطلاح شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید و شکست لشکر مسلمانان به مدینه نیز رسید. در مدینه نوح زاری به پا شد و مردان و زنان مسلمانان، عام از پیر و جوان، همگی با وحشت فراوان از شهر بیرون آمدند و به سوی احد راسوبار شدند. عده‌ای به میدان نبرد شتافتند و به نام خدا در صفوف دشمن فرو رفتند. دسته دوم را افرادی تشکیل می‌دادند که فرار نکرده بودند، اما با شنیدن خبر شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یا عزم خود را از دست داده بودند یا احساس می‌کردند که اکنون جنگ بی فایده است. از این رو آنها به یک طرف میدان نبرد حرکت کرده بودند و با سرهای آویزون نشسته بودند. گروه سوم از کسانی بودند که بدون شکست به مبارزه ادامه دادند. در میان آنان عده‌ای را کسانی تشکیل می‌دادند که گرد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جمع شده بودند و شهکارهای بی سابقه از شجاعت را به نمایش می‌گذاشتند و بیشتر آنها در میدان نبرد جدا از یکدیگر می‌جنگیدند. چنان که این افراد و گروه دوم همچنان پی می‌بردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اگر زنده بودند، این افراد به جنگ ادامه می‌دادند و مانند دیوانگان به اطراف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزدیک می‌شدند. وضعیت جنگ در آن زمان به گونه‌ای بود که لشکر قریش از هر 4 سو مانند امواج درنده اقیانوس پیش می‌رفت. بارانی از تیر و سنگ در میدان جنگ از هر سو بر آنها می‌بارید. این شیفتگان با مشاهده این وضعیت خطر اطراف حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را محاصره کردند و بدن مبارکشان را با خود سپر کردند. اما با وجود این هرگاه نیروی حمله به جلو می رفت، این مشت مردان به این سو و آن سو تکون می خوردند و در این حالت گاهی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تقریبا تنها می ماندند. در یکی از این موارد سنگی که عتبه بن ابی وقاص برادر بتپرست سعد بن ابی وقاص رضی الله عنه پرتاب کرد، به چهره مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اصابت کرد که دندان آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم شکستند و لب آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم نیز زخمی شد. اندکی بعد سنگ دیگری از سوی عبدالله بن شهاب به پیشانی مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خورد و این نیز زخمی شد. سپس سنگ سومی که ابن قمه پرتاب کرد به گونه مبارک آن حضرت ثابت کرد و به وسیله آن 2 حلقه بر روی گونه مبارک آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم اصابت کرد و 2 میخ مغز یا کلاه خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در گونه‌شان سوراخ کرد. سعد بن ابی وقاص رضی الله عنه از این عمل برادرش عتبه چنان خشمگین شدند که میگویند
هرگز آنقدر مشتاق کشتن دشمن نبوده است چنان که در روز احد عتبه را می‌خواست بکشد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه فلسفه قبولی نماز را بیان می‌کنند و ضمن ذکر این مطلب این واقعه را در جنگ احد به تفصیل بیان کردند و در تفصیل این موضوع می‌گویند آنچه که من در مورد پیروزی انگلیس گفتم این است که اگر آنها خود را بر یگانگی خدا ایمان داشته باشند و از من بخواهند که با قلبی پاک برایشان دعا کنم پیروز خواهند شد. این در سال 1940 در جریان جنگ جهانی دوم با این حال میگوید که اگر این افراد از من بخواهند که دعا کنم پیروز میشوند. ادامه میدهند این کاملا مطابق با پیشگویی های خداوند متعال، کلام الهیش و رویه های من است. حضرت مسیح علیه السلام برای این امت بسیار دعا کردند، اما این امت ها انسانی را بر عرش خدای متعال نشاندند. به همین دلیل خداوند متعال آنها را در معرض آزمایش قرار می‌دهد. این که حضرت عیسی علیه السلام را پسر خداوند خواندند به همین دلیل است که این افراد در معرض آزمایش هستند. دعاهای زیادی برایشان خوانده شده است. سپس از پیغامیان فرقه لاهوری یاد کردند که اگر پیغامیان بخواهند این را انکار کنند بدون شک این کار را بکنند. یعنی پیغامیان عقیده‌ای برخلاف آنچه حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند دارند. با این حال می‌فرمایند اما دعایی که حضرت مسیح علیه السلام در حق آنها کردند در اصل شرک کردن آنها مانع قبولی دعایش در حق آنهاست و اگر این مانع به طور جزئی یا کامل برطرف شود حتما این دعاها قبول می‌شوند. من چندین رویا دیدم که دعای من می‌تواند گرفتاری‌های آنها را برطرف کند، اما این بدان معنی نیست که هر دعایی که می‌کنم خود به خود قبول می‌شود. اگر در توان من بود که این کار را بکنم پس چرا بلاهایی را که با آن روبرو هستیم برطرف نمی‌کنم؟ در قرآن کریم آمده است که کافران به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌گفتند که اگر واقعا محبوب خدای متعال هستید پس چرا فلان کار را حل نمی‌کنی؟ ولی خداوند متعال می‌فرماید ای محمد بگو اگر در اختیار من بود چرا تمام منافع را برای خود جمع نمی‌کردم؟ پس اگر این حکم حتی برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نبوده است تمام دعای ایشان مستجاب شود، پس چگونه میتوان این حکم را در مورد من جاری شود؟ وقتی این حکم حتی برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود که وقتی خدای متعال آماده پذیرفتن دعا باشد و اگر بخواد عزت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را با نشانه‌ای تثبیت کند قطعا آن را میپذیرد. پس چگونه ممکن است برای من یک شخص دیگری برعکس رخ دهد؟ قبول دارم که در اختیار انگلیسی هاست که اگر بخواهند میتوانند ما را اعدام کنند یا زندانی کنند. در آن زمان آنها در مقایسه با دشمن ضعیف تلقی می شدند و در طول جنگ جهانی دوم در وضعیت کاملا متزلزلی قرار داشتند. با وجود این ادعای من این است که با دعای من می توان گرفتاری های آنها را برطرف کرد، زیرا قدرتی که آنها بر زندگی ما دارند تحت قانون دیگری است و پذیرش دعا با قانون دیگری اداره می شود. پادشاه ایران قصد دستگیری پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را داشت، اما کسانی که قرار بود آنها را دستگیر کنند هنوز نرسیده بودند، بلکه فقط فرستادگان والی یمن پیام آوردند. ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به آنها فرمودند برو و به ارباب خود بگو که ما نمیاییم. خدای ما خدای تو را کشت. خداوند متعال پسر پادشاه را تحریک کرد و او پدرش را کشت. اما در جنگ احد دشمن به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حمله کرد، سنگ پرتاب کرد، دندانهایشان شکست و سرشان مجروح شد. میخای کلاه خود در صورتشان فرو رفت، بیهوش شدند و به زمین افتادند و پس از آن عده دیگر از اصحاب بر روی ایشان افتادند.
به همین دلیل بود برخی از اصحاب گمان کردند ایشان شهید شده‌اند. حال کسی میتواند بپرسد که اگر خداوند متعال پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را آنقدر گرامی داشت که باعث شد پادشاهان را اینقدر دور زندگی میکرد کشتش، و بعد چرا به کافران اجازه دادند که در میدان جنگ احد به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم سنگ پرتاب کنند؟ چون این ادعای درست نیست. این تدبر و حکمت خداوند متعال است. این اسرار اوست. گاهی انسان را برای ناچیز عذاب می کند و گاهی به احتیاطی که می داند نرمش می کند تا انسان به ایدز و تنگدستی خود پی ببرد. با این حال واقعی احد نقل می شد. از شایعه رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم ناگهان اصحاب آن حضرت صلی الله علیه وسلم را دیدار کردند. در توضیح این مطلب نوشته شده است که حضرت ابو عبیده رضی الله عنه اولین کسی بودند که در آن زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را شناختند که زنده و سالمند. حضرت ابو عبیده رضی الله عنه می‌فرمایند من پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را از چشمان درخشان و نورانیشان در زیر خودش شناختم. خود نوع کلاهی ایمنی بود که سرباز برای محافظت از سر و صورت خود از آن استفاده می‌کردند. با این حال فرمود در چشمانشان نور و درخشندگی عظیمی دیدم و دانستم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم زنده‌اند. پس به محض شناختنشان و تمام وجود فریاد زدم ای مسلمانان، شما را بشارت دهم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در میان ماند. پس از آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم به من اشاره کردند که باید سکوت کنم. در روایت دیگری آمده است که صحابه دیگری بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را شناخت. از این رو یکی از نویسندگان می نویسد که پس از افتادن در خندق تمام بدن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم غرق در خون شد. هنگامی که از خندق بیرون آمدند حضرت کعب بن مالک رضی الله عنه چشم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را زیر کلاه خود شناخت و از خوشحالی فریاد زد ای حزب مسلمانان، خوشحال باشید که آن رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم‌اند. در این هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بهش اشاره کردند که سکوت کند، اما همچنان که مسلمانان از این خبر مطلع می شدند به سوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می شتافتند. از جمله حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر بن خطاب، حضرت علی بن ابی طالب، حضرت طلحه بن عبیدالله، حضرت زبیر بن العوام، حضرت حارث بن سمی رضی الله عنهم و مسلمانان مختلف دیگر. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به همراه اصحاب خود به دره‌ای در کوه احد پناه بردند. در طول راه هرگاه حمله از سوی دشمن صورت می‌گرفت، اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با قاطعیت پاسخ می‌دادند. در کتب خاصی نقل شده است که وقتی شتاب جنگ ناگهان تغییر کرد، وضعیت جنگ بسیار خطرناک و وسیم شد. ناگهان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بین حضرت سعد بن معاذ و حضرت سعد بن عباده رضی الله عنهما ظهور کردند و اصحاب ایشان را از نحوه راه رفتنشان تشخیص دادند و در آن لحظه آنها با شور و شوق جان تازه‌ای گرفتند و گویی نشکست خوردند و نباختند. همه مسلمانان با دیدن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همه مشتاقانه دور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جمع شدند. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم آنها را به سمت گردنه کوهستانی بردند. در آن زمان حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت علی، حضرت زبیر و حضرت حارث بن سمی در کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضور داشتند. حضرت خلیفة المسیح دوم رضی الله عنه می‌فرمایند از آنجایی که حمله به مسلمانان بسیار غیر منتظره بود، مسلمانان به شدت مضطرب شدند و چون پراکنده شده بودند نتوانستند با دشمن بجنگند. دشمن بر میدان جنگ تسلط یافت و اصحاب از شدت ناامیدی به سوی مدینه دویدند و تنها 12 نفر از اصحاب در اطراف پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم باقی ماندند. در واقع حتی زمانی بود که تنها
3 نفر از اصحاب در اطراف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله باقی مانده بودند. دشمن مخصوصا در این نقطه شروع به تیراندازی به سمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله کرده و با وجود شرایط خطر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در برابر دشمن مصمم بودند و از موضع خود تکون نخوردند. دشمن ناگهان با قدرت جلو رفتند و اندک همراهان باقی مانده نیز عقب رانده شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مجروح شدند و در گودالی افتادند و عده‌ای از اصحاب که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم محافظت می‌کردند به شهادت رسیدند و بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم افتادند. مدت کوتاهی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم توسط اصحاب دیده نشدند و در میان لشکریان خبر شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم منتشر شد. این خبر شوک بزرگی برای همراهان بود و هرچی انرژی کمی باقی مانده بود دیگر از بین رفته بود. اصحابی که در آن زمان در اطراف پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودند و زنده بودند اجساد را بیرون آوردند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را از خندق بیرون آوردند و اطراف ایشان نگهبانی دادند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از مشرکانی که ایشان را محاصره کرده بودند دور شدند و همراه با اصحاب فداکار خود و به سوی کوهستانی حرکت کردند، عثمان بن عبدالله بن مغیره سوار بر اسب سفید به سوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمد. سر تپا زره پوش بود و به سمت گردنه کوهی می‌رفت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سمت آنها می‌رفتند. گفت یا او زنده می‌ماند یا من. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با شنیدن صدایش ایستادند. اسب عثمان در یکی از خندق‌هایی که در آنجا کنده شده بود افتاد و حضرت حارث به سوی او دوید و مدت کوتاهی به شمشیرهای خود با یکدیگر جنگیدند. ناگهان حضرت حارث بن سمع با شمشیر بر پایش زد و عثمان بر اثر مجروحیت نشست. سپس حضرت حارث او را کشت و زرهی و کلاه خود را از سر برداشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با مشاهده این امر از کشته شدن او به درگاه خداوند متعال سپاسگزاری کردند. در همین مورد عبیدالله بن جابر عامری به حضرت حارث رضی الله عنه حمله کردند و ضربه‌ای به شانش زده و باعث جراحت شد. یکی از رفقای حضرت حارث او را بلند کرد و برد. پس از آن حضرت ابو دجانه به جلو پرید و به عبیدالله حمله کرد و او را با شمشیر کشت و نصف پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بازگشت. از ابی بن خلف نیز یاد شده است که یکی از سران مکه و به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حمله کرد و هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سمت گردنه کوه میرفت ابی بن خلف به آنجا آمد. ابی بن خلف به خاطر اسیر شدن در جنگ بدر باج داده بود. او گفت که اسبی به نام عود دارد که روزانه 7 کیلوگرم ذرت می‌خورد. اسب بسیار نیرومند و سالمی بود و او ادعا کرده بود که من بر این اسب سوار میشم و محمد صلی الله علیه و سلم را میکشم. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این را شنیدند فرمودند که در واقع وی را میکشند. در روایت دیگری آمده است که او در مکه قبل از هجرت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفته بود و لذا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مناسبت جنگ احد به اصحاب خود فرمودند گمان میکنم که ابی بن خلف از پشت به من حمله کند. وقتی او را دیدید به من خبر دهید. در آن زمان ابی زره پوشیده بود و در حالی که نزدیک تر میشد سوار بر اسب خود میچرخید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز او را دیدند. او میپرسید محمد کجاست؟ اگر او زنده بگریزد من تمام خواهم شد. حضرت مصعب بن عمیر نگهبان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودند و پیش آمد و ابی مصعب بن عمیر را به شهادت رساند. بر این اساس اصحاب عرض کردند ای رسول خدا ابی به سمت شما می آید. آیا یکی از ما برود و او را بکشد؟ و در روایت دیگر آمده است که اصحاب با ابی مقابله کردند. در هر حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به آنها دستور دادند که او را رها کرده و از راهش خارج شوند. وقتی کمی نزدیک شد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند ای دروغگو پس از فرار به کجا می روی؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیزه‌ای از حارث بن سمع گرفتند و بنابر روایتی نیزه‌ای از حضرت زبیر بن عوام گرفتند و خود را آماده کردند. اصحاب از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دور شدند همچنان که مگس‌ها از پشت شتر دور می شوند.
پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به جلوی ابی رفتن و به نیزه به گردن او زدن و یا به قسمتی که بین کلاه خود و زره مشهود بود برخورد کرد که در نتیجه چندین بار از اسب خود به زمین افتاد و مانند گاو شروع به دمیدن کرد. او خراش خفیفی روی گردنش داشت و خون نیز متوقف شد و یا شاید یکی از دنده هایش شکست. به سوی قوم خود بازگشت و گفت به خدا سوگند محمد عربی صلی الله علیه و آله و سلم مرا کشت. مردم او را پاسخ دادند که او ناامید شده است و هیچ اتفاق خاصی نیفتاده است و فقط یک خراش است. آنها گفتند حتی اگر چشم یکی از آنها چنین جراحتی را متحمل شده بود هیچ اتفاقی برای آنها نمیافتاد. ابی در این باره گفت به لات و عزی سوگند اگر جراحتی که به من وارد شده بود بر اهل ذی المجاز یا ربیع یا مضر وارد میشد همگی هلاک میشدند. او یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مکه به من گفته بود که مرا میکشد. به خدا سوگند اگر بر من آب دهان میانداخت کشته میشدند. پس از آن هنگامی که مشرکان در حال بازگشت بودند و به مقام صرف رسیدند و به جهنم محکوم شدند، صرف دره‌ای بزرگ گشت که امروز به نواریه معروف است. به مناسبت حجت الوداع این هفتمین توقفگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از مدینه بود که در نزدیکی تنعم تقریبا 9 یا 10 مایلی مکه مکرمه بود. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه می‌نویسند بعد از این که قریش تا حدودی عقب افتادن و مسلمانانی که در میدان جنگ حضور داشتند به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسیدند گرد آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم جمع شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با این دسته از اصحاب به آرامی شروع به صعود به قله کوه کردند و به گردنه امن کوه رسیدند. در راه ابی بن خلف یکی از سران مکه به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید. او که از دشمنی و کینه کور شده بود به سوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دوید و این جمله را ندا داد: اگر محمد صلی الله علیه و آله و سلم زنده بگریزد من تمام شده‌ام. اصحاب سعی کردند او را مهار کنند اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند او را رها کنید و بگذارید نزد من بیاید. یک نیزه گرفتند و یک ضربه زدند که با آن یک چرخش گرفت و به زمین افتاد. سپس برخاست و با فریاد به عقب دوید و با این که زخمش زیاد نبودند قبل از رسیدن به مکه به خاک تبدیل شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به همراه اصحاب خود به گردنه کوه رسیدند. ابن اسحاق در این باره میگوید که در پی انتشار اخبار دروغ مبنی بر شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و پراکندگی مردم، اولین کسی که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را دید حضرت کعب بن مالک بودند. و میگوید چشمان نورانی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را از کلاه خود دیدم و با صدای بلند ندا دادم: ای مسلمانان، به خاطر آمدن رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شاد باشید. با شنیدن این سخن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با دست اشاره کردند که سکوت کنید. مسلمانان وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را شناختند به همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سمت کوهستان حرکت کردند. در کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر، حضرت علی، حضرت طلحه بن عبیدالله، حضرت زبیر بن العوام، حضرت حارث بن سمی رضی الله عنهم و اصحاب دیگر بودند. همانطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و اصحابشان با سنگ‌های گردن نشسته بودند ناگهان گروهی از قریش به بالای کوه رسید. خالد بن ولید را در این مهمانی بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با دیدن دشمن بالای سرشان چنین دعا فرمودند: خدایا امکان ندارد آنها بر ما پیروز شوند. خدایا ما هیچ قدرت و نیروی جز تو نداریم. فوراً حضرت عمر فاروق به همراه گروهی از مهاجران به جنگ با آنان رفتند و آنان را عقب راندند. در نتیجه آنها مجبور شدند از کوه به پایین حرکت کنند. در سیرت خاتم النبیین صلی الله علیه و سلم چنین آمده است وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به گردنه کوه رسیدند گروهی از قریش به سرپرستی خالد بن ولید سعی کردند از کوه بالا بروند و حمله کنند، اما به دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت عمر رضی الله عنه به همراه چند نفر و مهاجرین با آنها جنگیدند و آنها از آنجا را دور کردند. از همین جنگ ماجرایی از حضرت زبیر نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در روز احد 2 زنجیر بسته بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سعی کردند از کوه بالا بروند.
اما به دلیل سنگینی زنجیر و همچنین ضعف خون از جراحت به سر و صورتشان نتوانستند از آن بالا بروند. حضرت طلحه زانو زدند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پاهای خود را بر او نهادند و از کوه بالا رفتند. حضرت زبیر میگویند از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم که میگفت طلحه بهشت را بر خود واجب کرده است. در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌خواستند از کوه گردنه کوه بالا بروند، اما وقتی می‌خواستند از کوه بالا بروند از زخم سر مبارکشان خون فوران کرده و به دلیل ضعف نتوانستند به بالا بروند. علاوه بر این ایشان وزن 2 زنجیره‌ای را نیز داشتند. حضرت طلحه بن عبیدالله با مشاهده این وضعیت در مقابل پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نشست و بر دوش طلحه به قله کوه رسیدند. در همین مناسبت بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بهشت بر طلحه واجب شد. همانطور که گفته شد در این جنگ بود که دندان مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شکست. حضرت عایشه رضی الله عنها با ذکر تمام این صحنه و بیان روز احد نقل می‌کنند که حضرت ابوبکر می‌فرمودند آن روز از آن طلحه بود و سپس جزئیات را چنین ذکر می‌کنند من از کسانی بودم که به سوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بازگشتند. وقتی برگشتم دیدم شخصی در حال محافظت از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است و در کنارش می‌جنگد و در کنارشان می‌جنگد. راوی میگوید من معتقدم که او یعنی ابوبکر گفت که از او محافظت میکنند. حضرت ابوبکر رضی الله عنه در ادامه میفرمایند با خودم گفتم ای کاش آن شخص طلحه باشد. فرصت را از دست دادم، اما در اعماق دلم آرزو میکردم که ای کاش این شخص از قبیله من باشد که بیشتر میپسندم. حضرت ابوبکر رضی الله عنه در آن زمان چنین میاندیشیدند. حضرت ابوبکر رضی الله عنه میفرمایند میان من و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شخصی بود که نمیتوانستم او را بشناسم. هرچند از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به آن شخص نزدیکتر بودم. او آنقدر تند راه میرفت که من نمیتوانستم با او همراه شوم. وقتی از نزدیک دیدم متوجه شدم حضرت ابو عبیده بن الجراح رضی الله عنه هستند. به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسیدم. صنایع تحتانیشان در آنجا 2 نفر بودند. حضرت طلحه و حضرت ابو عبیده بن جراح دندانشان یعنی 2 دندان بین 2 دندان پیش و نی شکسته و صورتشان زخمی شده بود. حلقه کلاه ایمنی در گونه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گیر کرده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند برو و رفیقت را ببین. منظور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم معاینه طلحه بود که خون زیادی از دست داده بود. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را حفاظت می‌کرد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به جای این که از آنان می‌خواستند که جراحتشان را ببینند. جراحت ایشان یعنی جراحت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را ببینند. درباره طلحه رضی الله عنه فرمودند اما ما او را رها کردیم و من جلو رفتم، یعنی به حضرت طلحه توجه نکردیم. در عوض به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفتیم تا زنجیره کلاه خود را از گونه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بردارند. حضرت ابو عبیده گفت به حقی که بر شما دارم سوگند این کار را بر عهده من بگذارید. بنابراین کار را به ابو عبیده سپردم. به درخواست ابو عبیده برای بیرون آوردن حلقه ها ابو بکر کنار رفتند. ابو عبیده نمیخواست که حلقه ها را به دست بیرون بکشد. اگر چنین شد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را به درد می آورد. پس سعی کرد حلقه ها را به دندان بیرون بیاورد. وقتی یکی از زنجیر را بیرون آورد دندان جلویشان پاره شد. وقتی جلو آمدم تا حلقه دوم را در همان حلقه بیرون بیاورم، حضرت ابوبکر میفرمایند گفتم سعی میکنم گوشتر دیگر را بیرون بیاورم، ولی حضرت ابو عبیده بار دیگر گفت به حقی که بر تو دارم سوگند این کار را به من بسپار، یعنی حلقه دوم را هم بیرون بکشد نه او. این را به حضرت ابوبکر رضی الله عنه گفت. حضرت ابوبکر رضی الله عنه کنار رفتن و ابو عبیده همان کار را کرد. وقتی حلقه دوم را بیرون کشید صنایع جلوی دیگرش نیز شکست. ابو عبیده از همه کسانی که 2 دندان جلوی شکسته بود گوشتیب‌تر بود. حضرت ابوبکر رضی الله عنه این را می گفت. پس از دعوای جراحت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به نزد طلحه رفتیم که در گودالی بود. دیدیم روی بدنش نزدیک به 70 زخم شمشیر و نیزه و تیر و 1 انگشتش.
قطع شده بود. جراحتش را درمان کردیم و باندی پیچی کردیم. گذشته از حضرت ابو عبیده روایتی وجود دارند که انگشترها را حضرت عکبه بن وهب و حضرت ابوبکر رضی الله عنه بیرون کشیدند. با این حال روایت اول معتبرتر است. ابو سعید خدری میگویند هنگامی که آن دو انگشتر از گونه مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله برداشته شد، خون جاری شد که گویی آب از پوست پر آب سرازیر می شود. مالک بن سنان با دهان شروع به مکیدن خون کرده. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بهش فرمودند آیا خون میخوری؟ او پاسخ مثبت داد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند آتش بر کسی که خونش به خون من برسد حرام است. این روایت سبل الهدی و رشاد است، اما گویا این روایت و برخی دیگر قابل بحث و شبهه است. صحت آنها را فقط خدا می‌داند. زیرا اگر کسی بخواهد این گونه جریان خون را متوقف کند، به جای قطع جریان خون جریان را زیاد می‌کند و در وضعیت ضعیف‌تری قرار می‌گیرد. با این حال در ادامه این روایت پاسخ آن را در روایات بعدی می‌توان یافت. بنابراین احساس می‌کنم این روایات صحیح نیست. حضرت سهل بن سعد در صحیح بخاری روایتی در مورد جراحت وارد به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در جنگ احد نقل می‌کند. از او در این باره سوال شد که پاسخ داد از من بپرس. به خدا سوگند به خوبی به خاطر دارم که چه کسی زخم‌های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله را می‌شست. یعنی تمام صحنه را به خوبی به یاد می‌آورد که چه کسی آب می‌ریخت و چه کسی قمات می‌زد. حضرت سهل می‌گویند حضرت فاطمه رضی الله عنها دختر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله زخم‌ها را می‌شست و حضرت علی رضی الله عنه با سپر خود آب می‌ریخت. حضرت فاطمه رضی الله عنها وقتی دید که آب باعث خونریزی بیشتری می‌شود، پاره‌ای از گونی برداشت و سوزان و بر زخم گذاشت. پس از آن خون متوقف شد. در آن روز دندان جلویشان شکست و صورتشان زخمی شد و کلاه خود بر سرشان شکست. در اینجا به توقف خونریزی و شستن زخم اشاره شده است، نه چیزی در مورد مکیدن آنها. این روایت از صحیح بخاری صحیح است. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به لبه کوه رسیدند، علی ابن ابی طالب سپر خود را از آب به میراث پر کرد و نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله برد. میراث نامی است که به خندق‌های کوچک و بزرگ احد گفته می شود که در آنها آب بر آنجا می شود و این همان چیزی است که به معنای میراث ثبت شده است. اینجا نزدیک محل شهادت حضرت حمزه رضی الله عنه بود. حضرت علی آب را آوردند تا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن را بنوشند، اما به دلیل بوی تعفن آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آن آب را ننوشیدند و خون را از صورت خود شستند و آن را بر سرش منفض کردند و فرمودند غضب خداوند متعال برای کسی که صورت پیامبرش را جریحه دار می کند خیلی دردناک است. محمد بن مسلم رضی الله عنه برای آب پیش زنان رفت اما آب نداشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تشنه شدیدی بودند و محمد بن مسلم به چشمه رفت و آب شیرین آورد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از آن آب نوشیدند و برایش دعا کردند. طبرانی از سهل بن سعد روایت می‌کند که صورت مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در روز احد مجروح شد. برخی از دندان‌هایش مبارکشان از دست رفتند و کلاه خود بر سر مبارکشان شکست. وقتی مشرکان رفتند، زنان نزد صحابه رفتند و در میان آنها فاطمه رضی الله عنها بود. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را ملاقات کرد، آن حضرت صلی الله علیه و سلم را در آغوش گرفت و شروع به شستن زخم‌هایشان کرد، در حالی که علی رضی الله عنه سپر او آب می‌ریخت، اما خون زیادی جاری بود و فاطمه برگ خرما را سوزاند و آن را به خاکستر تبدیل کرد و از آن برای فشرده کردن زخم استفاده کرد تا جایی که در زخم جوشید و خونریزی قطع شد. خون از چهره مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خودش را پاک کرد و می‌فرمود چگونه امتی که پیامبر خود را مجروح کرده و ثنایای جانبی او را شکسته است روش می‌کنند، در حالی که تنها کاری که انجام می‌دهد این بوده است که آنها را به سوی خدای متعال دعوت کند. انشالله بقیه در آینده ذکر خواهد شد. من پیوسته یادآوری کردم که برای مردم فلسطین دعا کنید. وضعیت ملت‌های مسلمانان به گونه‌ای است که به جای اینکه برای کمک به مردم فلسطین متحد شوند، دست به دعوای
خود زده‌اند. گزارش شده است که درگیری بین پاکستان و ایران آغاز شده و هر دو بر روی یکدیگر بمب ریخته‌اند. بنابراین یک وضعیت خطرناک در حال ظهور است. دعا کنید که خداوند متعال به ملت‌ها و رهبران مسلمانان عقل و شعور عنایت فرماید و برایشان دعا کنید. انشاءالله که خداوند متعال به آنها توفیق دهد که هدفشان را بفهمند و یک پارچه شوند. بعد از نماز جمعه 2 نماز میت را غیابی می‌خوانم. اولی آقای سید مولود احمد شاه فرزند سید داود مظفر شاه است که اخیراً در سن 76 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون و ما از آن خدا هستیم و به سویش باز می‌گردیم. به نوی حضرت مسلم موعود رضی الله عنه حضرت سیده ام طاهر و فرزند صاحبزادی امت الحکیم و سید داود مظفر شاه بود. به فضل خدا موسی بود. او پسر عموی مادری و برادر بزرگتر همسرم بود. جد پدری و سید محمود الله شاه فرزند سید عبدالستار شاه بود. حضرت دکتر سید عبدالستار شاه در صلاح و تقوا به اوج رسیده بود. ایشان بسیار متواضع بودند و در ادای حق الله حق خلقش پیشتاز بودند. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در مورد عبدالستار شاه واقعی نقل کرده‌اند که میگویند خودش به من گفت دکتر سید عبدالستار شاه به حضرت میرزا بشیر احمد گفتند که یک بار حضرت خلیفة المسیح اول به شدت مریض شدند و این در زمانی بود که در خانه آن حضرت سکونت داشتند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه بزها را صدقه داد. آقای دکتر میگوید او هم آنجا حضور داشت. شب را نیز که حضرت خلیفة المسیح اول گذراند و بهش دارو داد. صبح که حضرت مسیح موعود علیه السلام زیارت کردند حضرت خلیفة المسیح اول رضی الله عنه گفتند جناب آقای دکتر تمام شب در کنار من بیدار بود و به من دارو داد و از من مراقبت کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام از این امر خوشنود شدند و فرمودند ما نیز به او افتخار میکنیم. این خانواده بهشتی است. حضرت مسیح موعود علیه السلام چندین بار این وایه را تکرار کردند. و در ادامه این مطلب را در مورد دکتر عبدالستار شاه گفت سید مولود شاه تحصیلات خود را در ربوه فرا گرفت. او مدرک کارشناسی ارشد خود را به پایان رساند و سپس در دانشکده مهندسی لاهور ثبت نام کرد و مدرک مهندسی مکانیک گرفت. او در شرکت‌های مختلف در پاکستان کار می‌کرد. سپس به عنوان مهندس در یک شرکت در نیجریه مشغول به کار شد. به لطف خداوند متعال زندگی خوبی داشت. حضرت خلیفة المسیح سوم رحمت الله علیه عقدش را خواند. حضرت خلیفة المسیح سوم رحمت الله در خطبه خود می‌فرمایند رابطه در ازدواج مانند پیوند درخت است که در ابتدا باید به آن بسیار دقت کرد. گاهی اوقات من این خطبه‌های قدیمی را می‌خوانم زیرا مردم می‌پرسند که چگونه می‌توانند به درستی به روابط خود رسیدگی کنند و اینها راهنمایی هست که باید در نظر داشته باشیم. به همین دلیل است که گاهی در خطبه‌هایم به راهنمایی خلفای قبلی اشاره می‌کنم. در هر حال حضرت خلیفة المسیح سوم رحمت الله فرمودند در ابتدا باید به آنها دقت کرده. به دستور قرآن کریم این پیوند باید با ریسمان قول سدید کلمه حق گره خورده باشد. به عبارت دیگر باید با ریسمان صدق مطلق گره خورده و این گونه می‌توان رابطه را حفظ کرده. این مسئولیت نه تنها بر عهده زن و شوهر است بلکه بر عهده خانواده، اطرافیان و در واقع حتی دوستانشان است. در غیر این صورت بسیاری از عادات در نتیجه بدنشی، شایعات، بی‌حوصلگی و عصبانیت ایجاد می شود. راستگویی رشته بسیار قوی است که از این امر جلوگیری می کند. سپس حضرت خلیفة المسیح سوم فرمودند خداوند این نکاحی را که اعلام می کنم مایه برکت برای هر دو خانواده و جماعت و بشریت باشد. فرزندانشان فدایان دین شوند. و سپس گفت این وصلت را بین سید مولود شاه و پسر خواهر کوچکترم امت الحکیم و سید داود مظفر شاه و لبنه شهباز دکتر سید غلام مجتبی منعقد شده است. او در مورد آقای دکتر گفت آقای دکتر یکی از آن پزشکان اولیه‌اند که به عنوان فدایی در غرب آفریقا خدمت می‌کردند. خداوند شفا را در دستشان قرار داده و او را به عنوان یک جراح ماهر خدمت کرده. ابتدا در غنم و پس از آن
مدتی به نایجریا فرستاده شد و در آنجا نیز دوره موقت خدمت را به پایان رساند. او بعدا از عوارض قلبی رنج می‌برد، زیرا مجبور به بازگشت شد. سپس حضرت خلیفة المسیح سوم نیز برایش دعا کردند که خداوند بهش سلامتی عنایت فرماید و به آفریقا بار گردد. خداوند متعال این دعایشان را مستجاب کرد و بعدا توانست برود و فرصت خدمت طولانی در آفریقا پیدا کرد. سپس دعا کردند خداوند متعال سید مولود احمد را به خدمت به دین عنایت فرماید و پس از آن هر خدمت داوطلبانه که می‌توانست ارائه می‌کرد. پسر سید سعود احمد میگوید پدرم همیشه در اقامه نماز منظم بود. بعد از فجر قرآن را تلاوت می‌کرد. در واقع او در ادای تهجد نیز منظم بود. این را منم می‌دونم. او تلاوت بسیار زیبایی از قرآن داشت. میگوید قبل از خواب داستان‌ها و اتفاقات بزرگان را برای من تعریف می‌کرد. او در ارائه اعانه‌ها منظم بود و همچنین به ما توصیه می‌کرد که در ارائه اعانه منظم باشیم. حتی وقتی پول جیبی به ما میداد میگفت ابتدا اعانه خود را ارائه دهید. اگر در عید پول می‌گرفتیم به ما توصیه می‌کرد که از آن هم اعانه دهیم. برای هر کدام از ما یک پرونده جداگانه درست کرده بود. به همین ترتیب وقتی فرزندانش را به وصیت ملحق کرد آن را در پرونده ها نیز ثبت می‌کرد و از تصفیه همه اعانه ها اطمینان پیدا می‌کرد. غیر از روزه های ماه رمضان در ماه شوال نیز روزه می‌گرفت. قرآن را 2 بار به طور کامل تلاوت می‌کرد و در ماه رمضان برای بار سوم آن را ختم می‌کرد. علاوه بر این نوشته شده است که او فردی با صفا و شفاف و صریح بود و همچنین بسیار صمیمی بود. چه با دیگران آشنا بود و چه تازه آشنا شده بود ارتباط خود را حفظ می‌کرد و بهانه‌ای می‌یافت تا در مورد رفاه دیگران بپرسد. با همه چه بزرگتر و چه کوچکتر با مهربانی رفتار می‌کرد. او هرگز قصد بدی برای کسی نداشت. او هرگز هیچ تعصبی نداشت. مهم نیست که دیگران چه قدر ظالمانه رفتار کنند. او همیشه اخلاق نیکو را در پاسخ نشان می‌داد. اگر کسی به شدت نامهربان بود خودش برای پر کردن شکاف به سراغش می‌رفت. این چیزی نیست که فقط پسرش به آن اشاره کرده باشد. من خودم شاهد بودم که او واقعا دارای این ویژگی‌های عالی بود. من شاهد این بودم و بسیاری از کسانی که او را می‌شناختند و تسلیت می‌گفتند نیز این را نوشتند و گفتند که او این ویژگی‌ها را داشت. پسرش در ادامه می‌نویسد یک بار حضرت مسلم موعود رضی الله عنه به خارج از کشور سفر کرد و اسباب‌بازی را برای او هدیه آوردند. آن را باز کرد و تیکه تیکه کرد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه به هیچ فرمودند برای تو هدیه آوردم آن را تیکه تیکه کردی؟ در جواب گفت همین الان درستش می‌کنم و در واقع درست کرد. آنگاه حضرت مسلم موعود به مادرش گفتند که او را در رشته مهندسی درس بدهید. این سخنان حضرت مسلم موعود رضی الله عنه محقق شدند و او بعدا مهندس شد و همچنین یک مهندس عالی بود. توصیه های بسیار مفیدی از حضرت مسلم موعود است که خدمت شما عرض می‌کنم که روزی حضرت مسلم موعود از زمین کشاورزی خود در سند بازدید می‌کردند. ایشان مرحوم نیز در آن روز ها در آنجا حضور داشتند و او با پدرش در هیئت حضرت مسلم موعود به گردش و ارزیابی زمین پرداخت. شاید در آن زمان فصل آنبه بود و میوه بود. پیمانکار باغات میوه را چیده بود و تلمبار درست کرده بود. قرار بود که زمین به آنها واگذار می شود و به آنها فروخته می شود. به این ترتیب میوه به آنها تعلق می گیرد. انواع خاصی از مالی گرفته می شود. با این حال پیمانکار میوه را چیده و تلمبار درست کرده بود. در آن زمان سید مولود در آن زمان کودک بود و یک آنبه از تلمبار برداشت. حضرت مسلم موعود بهش فرمودند برو و آن را برگردان و دیگر متعلق به شما نیست بلکه متعلق به پیمانکار است. این شیوهی بود که حضرت مسلم موعود تربیت دیگران را تصمیم می‌کردند. می‌توانستند بگویند انبه از سهمی که می‌گیرند خارج می‌شود و اشکالی ندارد، اما برعکس نوش را این گونه بزرگ کرده‌اند. سپس ماری دختر مولود میگوید او مقرراً قرآن کریم را تلاوت می‌کرد و روحانی خزائن و ملفوظات را می‌خواند. همچنین می‌دانم که او تفسیر کبیر را می‌خواند و در آن اطلاعات بسیار عمیقی داشت و دانش خود را در میان دیگران اظهار نمی‌کرد. اما که اگر کسی سوالی می‌پرسید یا موضوعی را مطرح می‌کرد در پاسخ به آن مراجع بزرگی ارائه می‌کرد. دیگران نیز در این مورد برای من نامه نوشتند. دکترش میگوید چه در مورد یک موضوع دینی یا دینی سوال کنیم او پاسخ بسیار خوبی میداد. همیشه عادت به نماز را در ما تلقین میکرد و میگفت فقط دعا کنید و کار را به خداوند واگذار کنید. برادر سید صاحب نیز برای من نوشتند که یکی از بزرگترین ویژگی‌های او این بود که همیشه اولین کسی بود که
در یک جشن یه لحظه غم آن دو شرکت میکرد و یه لحظه شادی را تبریک میگفت. یا اگر کسی مریض میشد اولین کسی بود که به ملاقات او میرفت. آقای حنیف محمود مبلغ مینویسد در اسلام آباد با او آشنا شدم و بسیار ساده انسان محترم ساکت دارای روحیه پاکی و رشته بود و او به ویژه برای فداییان و مبلغان ارزش زیادی قائل بود. وقتی او به رب اومد رابطه‌ای را که ما در اسلام آباد برقرار کرده بودیم حفظ کرد و اغلب مرا در مسجد تلاش میکرد و تا مرا ملاقات کند. هر وقت از او تقاضای دعا میکردم همیشه پیگیری میکرد و جویای اوضاع میشد. همان گونه که ذکر شد خداوند متعال فرزندانش را به فضیلت خود توفیق دهد. دومین نماز جنازه‌ای که اقامه خواهد شد نماز جنازه محترم آک مید آگ محمد است. او رئیس محلی جماعت مهدی آباد در منطقه دوری بورکینافاسو بود. او چند روز پیش در سن 65 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. ما از آن خدا هستیم و به سویش باز می‌گردیم. از او 2 بیوه 10 پسر و 5 دختر به یادگار مانده‌اند. مسئول مبلغ می‌نویسد او بسیار قوی و سالم بود. اخیراً برای دیدار با خانواده شهدا به دوری رفتم و خودش داشت خانواده ها را در خانه هایشان اسکان میداد. جماعت خانه های جدیدی برای خانواده های شهدا ساخته است و او به آنها کمک میکرد در آنجا مستقر شدند و بعد از 2 روز به خانه برگشت. پس از آن بود که او غش کرد و دچار حمله قلبی شدیدی شد و از دنیا رفت. در سال 1378 مفتخر به قبول احمدی شد. پس از احمدی شدن به مهدی آباد رفت و نزد حاج ابراهیم بدیگا زندگی کرد. او با حاج ابراهیم بدیگا به روستاهای مجاور میرفت تا تبلیغ کند. او از طریق تبلیغ بسیاری از جماعت‌های محلی جدید را تأسیس کرد. او کارمند دولت بود و به عنوان نگهبان جنگل برای وزارت حیات وحش و طبیعت و وحشی کار می‌کرد. او به دلیل افزایش تعداد تروریست‌ها در منطقه فعالیت می‌کنند کار خود را از دست داد. هنگامی که محصول برداشت می‌شد سهم خود را از مسئول زکات از بقیه اعضا جدا می‌کرد. تمام محاسبات زکات را انجام می‌داد و به منشی درهای بیداد و رسید می‌گرفت. و همچنین فرصت یافت تا به مدت 5 سال به عنوان رئیس محلی در مهدی آباد فعالیت کند. او بسیار نرم بود و خلق و خوی آرامشی داشت. او هرگز عصبانی نمی‌شد. زمانی که تروریست‌ها در 11 ژانویه 2023 به مهدی آباد حمله کردند او پس از اقامه نماز مغرب به خانه بازگشته بود. پس از آن واقعه ترس و وحشت شدیدی در میان اعضای جماعت ایجاد شد. بر اثر شهادت‌ها مردم هم متزلزل شدند. او به مردم اطمینان و دلداری داد. وقتی دوباره به او دستور دادم که مردم مهدی آباد را به دوری منتقل کند با همت فراوان تلاش کرد تا این کار انجام دهد. به مردم روحیه داد و مقدمات انتقال همه اعضا به دوری را زیر نظر خود فراهم کرد و تا زمان رحلت به نیازهای همه خانواده شهدا رسیدگی کرد. رانا فاروق مبلغ در دوری می‌نویسد هر روز بعد از نماز فجر به همه خانواده‌های شهدا سلام می‌رساند و احوال آنها را جویا می‌شد. هر مشکلی پیش آمد سعی می‌کنیم فوراً آن را حل کنیم. در حال حاضر تقریباً 800 عضو آسیب دیده در جماعت‌های محلی مختلف دوری وجود دارند و از همه آنها مراقبت کرد. همیشه آماده خدمت به آنها بود. او در اقامه نماز بسیار منظم بود. همیشه به جماعت همکاری کامل داشت و همچنین دیگران را به انجام همین کار تشویق می‌کرد. خداوند متعال او را مغفرت و رحمت کند. به فرزندانش و کسانی که از خود بر جای گذاشته صبر و قدرت عطا فرماید و آنان را به فضیلت خود ادامه دهد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر